سلام، من فرانچسکا هستم و اهل ایتالیا. مایل بودم بدانم آیا اتحادیه اروپا در زمینه امنیت هسته‌ای یک سیاست مشخصی دارد؟ با توجه به حادثه فوکوشیما و چرنوبیل خوب بود در زمینه امنیت هسته‌ای در اروپا از یک سیاست برخوردار باشیم. اتفاقات هسته‌ای تابع مرزها نیست، اما متاسفانه در پیمان لیسبون تصمیم گیری در این زمینه به کمیسیون اروپا واگذار نشده است. در حال حاضر دولت‌ها جداگانه در مورد ترکیب انرژی مورد استفادهشان تصمیم می‌گیرند. تنها موضوع مرتبط با انرژی که در پیمان لیسبون آمده موضوع 20% انرژی‌های تجدیدپذیر است. در زمینه انرژی هسته‌ای کمیسر اوتینگر طرح ابتکاری داده به نام آزمایش‌های فشار برای سنجش مقاومت در مراکز هسته‌ای تا از تجربه نظیر فوکوشیما جلوگیری کند. البته این موضوع بستگی به اعضای اتحادیه اروپا دارد که بخواهند معیارهای جدید برآورد خطر در مراکز هسته‌ای را بپذیرند یا نه. پس از هفته‌ها بحث و تبادل نظر در اواخر ماه می، مسئولان امنیت هسته‌ای اروپا با هدف کاهش فجایع طبیعی و خطای انسانی به توافقی در زمینه دامنه و شیوه‌های آزمایش مقاومت 143 نیروگاه هسته‌ای اروپا دست یافتند. البته در این توافق نامه خطراتی که از سوی تروریسم مراکز هسته‌ای را تهدید می‌کند گنجانده نشده، مواردی که در خواسته‌های فرانسه در مورد امنیت ملی آمده بود. نتایج آزمایش‌های فشار تا پایان ماه آوریل سال 2012 آشکار خواهد شد و باید دید که آیا اعضای اتحادیه اروپا نیروگاه‌هایی که مشکل‌دار تشخیص داده شده را تعطیل خواهند کرد یا نه. شما هم اگر نظری یا پرسشی دارید می‌توانید در وبسایت یورونیوز صفحه سخن شما مطرح کنید.